السلام علیکم دوستای گل مهربان، امید که جور و صحتمند و سلامت باشین. دوستا باز ما موجود هستیم در هزاره ثقافتی سنگرک تورنمنت که برگزار شده از طرف یک دکتری که مابین هزاره تاون خدمت منه. دیگه امروز دو تیم که در روی دروی است، تیم قادر علی به مقابل محمد علی حیدری است. دیگه انشالله تو خنین بازیگرها را یک گرفته میت شروع میشه. بخیر بیشو بچه هنو منده مجاقه من جایز من یعنی سر نفس زده نمش نشو بلد نشو دیوانا کی بال نمانه من پایش هم دو من رب میگنه خوزه تیم جا یک بچه ملایه سود خوشا خطرناک نه خطرناک ما شاء الله كلها فلان أول كده مرة أول هم كل شيء دري كيفني والله بول مود بدينا ناكل بشاي سيء وام سانقاش بيشي دستايش كم ما ينخب لخشم تيندو بيش بول آفرین بیخیسته دوستا میت شروع کرد. قادر علی محمد علی حیدری میزنه. اینای خطایی شده نظر من اگه دا خود چی بخورد چه چی خموش امر خطایی کالا خریده موی مندلی ایدری رایی کدی آش درمان بسیار رایی که این راستا پولیگی شو پوی جان بخور سکور شد 1-0. قادر علی یک سکور داره. اموال جمع نکنیم که شادمان خدبیم ای بختی ناشا ناقی شادمان شادی ایمان گفته، شادی بلده از مو بلده از خود چه نه دیگه پیچه این مکه خیلی داتی دیسوزا شاد من این خیلی دیسوزا دوست گوشی آدم سترا باشه خوب دلواز ای کاکای کار را بلد او دریغ دار کده چاچلی گمش سکور شد 2-0 برادره. آفرین محمد علی حیدری سنگش خورد. سکور شد 2-2.
کبابlar دید بخیر دیگه آی نه مکب 4-2 میره درم سوال کنیم میره باشه اینجا اینجا بشیم نمیشه پیش بودوار پیش یه قوی پیش بسره من مونده جوره مش جای است کس نشه این تو یه کم سایه مثلا باشه وای این رو موتور سودا خیلی چیزا الان دار میبینی دیگه 5-2 اسکور برادر قادر علی 5 حیدری 2 اسکور اولنا بازی جاریه ما سنگ ناز ما ایمان سودانم دیگه 50 والله 6-2 برادر sanki kira. Bana mı sanki sayıydı orada? Ben oraya. شاش 4 Maşallah. Sen de bidi. Maşallah. لا زاد زي وصول الى مزبره اي ورنشون در مجال خود در فکر نشو ها از مس باید خود شوک نمیدونم هر روز تا دیگه آفرین جمشید آفرین شاش یک تاری سرکی خورده آقای دلنواز منتیج داله آفرین بچه افغاره کیت بال بچه بگید میشه آفرین مارتو دوال بچه افغاره
مرگی تو لنبرم نمایی تو 8 و 6 دیگه اونجا سه این مه سر بزن آفرین پره شد بازی شد 1-0 برادران ده نام قادر علی السلام علیکم بجم के हाल ठीक ठाक खैर खैरियत मज़े में खुश हो भाई इस गेम का नाम है संगिरक ये हज़ारा की एक तारीख़ी सकाफ़ती खेल है जिसमें दोनों तरफ गिरक रखा हुआ है जिसे हम लोग करका कहते हैं ठीक है ना निशाना उस पे लगाते हैं पत्थर के साथ बड़े बड़े पत्थर हैं तकरीबन 1 किलो से 100 ग्राम 1000 ग्राम इस तरह के पत्थर है हाथों में लेकर उससे मारते हैं जिसने गिरक को मारा या जो निशाने को टच किया यानी उसको 2 पॉइंट्स मिलेंगे अगर करीब आया तो उससे 1 पॉइंट मिलेंगे हर टीम में 4-4 बंदे और दोनों तरफ जो है जज खड़े ये हज़ारगी कौमी खेल है जो कि पुराने ज़मानों से खेला जा रहा है नाम है संगिरक इसका नाम संगिरक नाम है संगिरक क्या बजी दे पैसे चाय सामने दिंगेगा अजी चाय भी दे बुक से बराबर है یارم دوای سوی مرا تو دیو bizim این مشکل میشی مرا تو سنگزدم امالی स्कोर چند شده لیگو स्कोर 2-0 برادران اون bir akşam sen yaş bu diye zormuş iş beraber نه 2-0 آفرین 2-2 Alay olsun Meksikandaş da o mandali. ساتر خبردار نامو پرازما سفید کتر مورد دریزر خو چوستا نامو بگیرد صدق الوقت وقت شاش كنت جديد Girsin bunlar bizden.
وی منو میارم 32 اونو گل شده برای از ایدام خود روز کل خد مرا علی دو دم زور کم کو آن خدا 4 3 دودک نبود سودم علی این خشک شده این تایزی که خشکه چرا با پاش نمیشتر ولی میزه میگه دیگه نه مویی بود سری مدام درسته یک قسم سرشی تو یان کرکسی بیره کنه تو باید روشیش Hasan gibi. Hasan. Vallahi çok. سیدی سیدا سیدی مستو خورده ای فری 5 و 4 اینا کچی میسر خودشون Sahaya. Say kitabın talibi. Kilimin çıktı. niye zakire Zakir ama sen talip olmuşsun. Talip. Ali Zakir mardu alfalı yapacak. هست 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 بی پرویز دار این تایزی کتا خراب شده این کتا خوش شده Oğlum sen de buna دار پی هفت و 5 کار من ایده درو هفت و 7 Lider mu kaç yakam rezayı tu müziğe hamdar müzan. Bir nüt diye sayfa. بازی زاکیر از پشت زیبره Tamam. Esirçil gelen esirçil hem kırmızı. Esas kursan روح الله روح الله آفره نو وفت 4 سنگ آسیب خورد آفره ولایت İyiyim bazı.
देखी प्लेयर टॉप से دو صفر بلد بازی شد 2-0 دو بازی را قادر علی برده برادره دو صفر آفرین اونارا 4-0 نفهم بلن برکن نه نه سوا یک زاکر اومد یا باید حالت بازی اول وید بلد تو 6-0 آفرین اونارا 6-0 یعنی مثلا که بورا خطرناک باشه نه خاره نیش مزادی یار باید داد نه بزرگ آی دیگه سه خوب جوان منده اگر نه خطر تا پای گوش بچه مولایا قادر عادت درد بلن بری درد مونه میشه بلن برو قادر عادت درد بیان رو این سنگی که دایت دیگر لوده آفرین لالیم را آفرین ای بخیر آفت میشه وید بلد تو 6-2 آفرین سید آصف لا لا برجع خلاص كان زور عمر يا بس هيدا كويس
همون بسته بود. بابا شد اینجا خدیدی کشیم نمی طرف کاش که روزانه نم داشتی تازه ماشاءالله فاره 64 بازی ده بچه میشه توی شرمون تو باید خرخشینی کنی برای جان دینی می وای دمیدید ما کی تر کنم تر زوال تر نه یال تر میشه اوی که کنتای تاش کش که خوش کرد سر گریش یارم رو نمیشه ای سامو او بیرو امو بیرو اون اونور بگ بیره علی تام زد البیرو پنجش نه بس شیلا سنگ ایوانه آفرین اوه بخوای برابر سلام علیکم. علیه السلام. اجازه بشی؟ اجازه هست. آفرین عشق تره 66 بلای شو یه سن خورده پیش خورده گروه چهار و دوستش خورده تفکیلو برور نفیسه بابا یک پیمان از لایش دخی حالا کم خاک پرتاک بلیزو بخیر غوت شده یک صدلا و بالی سوشه روشناییه. تو یه سلام واسه آره دیگه جان سیو کار روشناییه. چه کار یا یکی که بیل دیستیه. این دیگه دم ماست زوز نیاز نیست میزنه شو افتشاش بشنو قرقره ولایت نوشش دیگه خطر افتاد اونو که دین سنگ نزد برکت نداره یک دنه بازی شد 3-0 3 کم مانده پیش چهار بازی چهار بازی دیگه مانده دمشتر شیام مند ها. ولی تو ای تو مرد میده نه یک گوش سلطه باید پاک کو چه باید این جاله چیز نشد دو کلنگ بود مایه نکرد چکو آفره خدا 2-1 پایدا سلطه پایدا کجا؟ خوب چپ کپای هماره شیرین بخوره
سلام خدا 4 گفری هیدری یا سلام بسیار شکستی قرار مو بازی آتت برد 3 بازی امو 8 و 7 و 6 aynen söz böyle. پنج یک بلایشم آقای ادری بیا آقای ادری بیار بیا مشا هیدری اونو نفاشا بخشش باش Arabada. شاش یک بلاش صدم شش رسیده صد شش رسیده بابا جایی و شش نیه این و شش نیه اون نه بوده نه بوش شش یا فایده دکتر بیگو نه وعلیکم سلام مندن چی؟ آصف منده آصف آفرین کیل شد آفت یک شش تیر نیرلم بر بال رفتیم دو بازی 3 و 0 3 بازی رسا برده اسکور آفت یک هیدری آفت اسکور رسا یک آفره آفت 3 خاص بریمی بازی رم بگلی؟ چی بشیم الله؟ ولی سن بگیم نشید ایسا یار دمایشم باید ده ناوچن یک بازی دیگه داره آفره 5 و 7 آفره سید آصف Hani tane kamat man paise çay samur gel çaymak taraftan. جیگا بچه اولا بگم ما جلوی بسته کدوم شاید دیگه بعد دزا بازی کنه ای آقای
95 اگه ایدی تانه نام خدا 11 باره یک اسکور ده نو بازی شد 3 و 1 برادره یک بازی حیدری 3 بازی ایسا یک اسکور هم ده نو از حیدری آها ولی سنگای درست همین دفعه بیلم برکنه بیاره چم لادت دره اره دیگه سه شد آفری آفری اینی کمه دیگه 5-0 آفرین نونورا آفرین نونورا آفرین آفت دو خب شما بازم خیر شما خلاص شد دیگه چیز کنش سلام علیکم یا لطیف لالای دایی دیگه او چیز کار کو برادر سلام علیکم من رجعي ونو يا يارا بازي سيو يا سیز کیا سيز هادي راح يا كده يدري سيد آسيف بابا جان خندش نه تو میجسته بلدي مخرية سیاه شریف سياح خلاص ده خلاص ده در بلیستی خلاص ده 6 چند شد دیسا؟ 4 و 6 6 و 6 بلایت 6 راسته دیگه
تايدو مسنگا کرد این تو لا فرصت آفرین آفتو شش بلایشم نوشش آفرین خیلی لطفی بلاره تو والا بیستر شنجرت ما پایین یکم دناو برادرا بازی شد 4-1 یک دناو اوه یک چکو کوکایش پنسدی دیده هم کوکایشی اوه ها او رقم کیرلی مریواد الپسکی نگرم اگه بچه هم بیدی تشویق شدی اون جلاله فهمیدن نه ترسن کزار چیزی میشه آتش میشه اون مرتو آتش میشه اون فایده دیده ره چهار بازی شد بیگاه شد با دیگه آفره دیگه ما ایدری سر شروع بوده شد باید دیگه ایدری سر شروع بوده سه باتی رو بیده کده خدا یا گوی سر شروع بوده اگهش کما گید نمه مامالی کمالی آرایت نمه مامالی ایدری بانده چند شد؟ چهار چیز دویه همش بلاشه Sabar,
سه و دو شد برادره. سید آصف کجایی؟ مگه 2500 نامش هست دیدار علی اخلاقی. مگه تاشنکور ناموت مرد عجیب الفرش دلیش بیا یعنی بیش مجاهد تویلم بیش سه شد. اسکور سه و سه برادره. برای لگله سکی آره ماما داشتم بچه نکنه نمی‌اومد. اعصاب بدنك كجودني ذاك دفعه بود خصم بخور بود وازده ما مقدلو آفت سه وای جوادیر گیر کدام یا خاص bunun بالای کار شد بره آباچه برتی مامی لمبر زید مسخن نیش بگم ایش ولی یکم دایم چهار و هفت
آفرین نوچار آفرین لطیف بازی چنده 4-1 باقیت زیاد شاشنو پورا شد 5-1 بازی یک اسکور دنو نمشه دودن سرتیم یک جایا چهارم نره یک ایدری بدبخت دو چیز کار هیچ کار نکنه دو سرتیم یک هم قد دو سرتیم بازی میشه خیلی افسوس نمبر داره این دفعه دیگه آقای داری قدر کچا میگی رضا بگی بیرنبر موشم نه نمبر گرفت نه آقا او دا کجا میزی قصد شپا نکه بچه ترکیده سکور 1-1 نه از ویرو منده 3-1 آفرین حیدری حاجی افسوس نمبر گرفتک وره 3-3 آفرین 5-3 6-3 فقط بگی که بچه کاکای میاد نه برابر من دی کاکای چکتر بیار باشمان
بالایت چند شد؟ 8-3. غذا خورده؟ هیچ تالیه نمیشه. یاده آو دا گلو برادر ایستان سنگشت بود پرش شد بلایشو بازی شد 6-1 6-1 2-0 ده یک نفر بازی میکنه. دودو آفره وقت بچه اسپانچو کو الو سلام برادر جاری بخیره شما الحمدلله شما چطوره جامعه بسیار اوقات باشه دوباره بسم جواب داد آره مگه نزدیک شادی حالا گیرک دیره کدن نبوده ای قوی خرشی خزی دیست قرقرشون خزی دیست خی دیستشون دیگه دیست نه نه اون مادر رو خواهد رو نمیداری نگده نه 3-2 برادر
پنج دو یه بود آقای نمی خود کیتش راگه بیا دایی پنج و چهار چند دیدین آقای ادری جاییه بیلمتی ها برات را جاییه اگر نشتم بوگی بچه کاکای میم بوگی شش و چهار دیگه دکتوگه والله دیگه دکتوگه آقای داری من داری مار اونا پس میره اینا اونا پس میره خواهی کمک کنم کم شد؟ پنج و شش بلش یه سنگ یک دناو یه سنگ اول خدا را انشاءالله یک دناو میشه دیگه لطیف درو نمیشه آدم را خود از امام سنگ شمول دیگه نه وای جمشیدی بجا سیداسی بکنه این رقمه آفرین هشت بلش هشت و پنج اگر نشتم بوگی ولی بر فقط یه ای بابا خلاص ای بابا گل شش و هشت حالا اینجا باید چای بیتل بید
چراغ گل شو چراغ گل شو چراغ گل شو پورا شد بلای شو. اول بازی را عیسی خان برد از آفتو یک برادر جان. آقای حیدری یک بازی برد. قادر علی آفت بازی را. دویم نمای چک 5 دقیقه بعد شروع میشه. انشالله بیننده باشین موره. به طرف بیننده ششته بسیار تعداد زیاد. معلوم نیست مدنش وقت كل مدة صديق بك خلاص بیا فوتی دیگه وقت مريابات ولا روح اول يوم ده كايدو نمیشه دیگه. شوي مدار از مریابات چند تیم میاد؟ یک تیم خالی امروز ندارم آمازی؟ چای بخوری بابا چای بخوری
وارده چای بخورید؟ چای بخورید نانه؟ اما راست چای سوز میره؟ چای سوز مخورم؟ هسته هسته نه باشه دیگه چای بخورید می مرکز در نمی‌کنم یک نفر باز چرای داری شخصار از مرمای آب جان ده بنندای سانگرک که هر روز اینجا مایا بلده بننده است مایا سانگرک راز نزدیک توغ منه شکر قرقچی جا دراو جای قرقر رسمونه که سنگا که بخره باید بشه دست جایشه جلاله خیلی جان تجاره دوستا مختار سرکدو جوری جان تجاره ها شاوریکو بل فیسبوک تو خودی بچش او تو مارک فیسبوک تو نام فیسبوک نمیشه فیسبوک جور کو بل دیخ دیگه کی میده ورا آی های دیگه تو بیده مورا خو ادی نماز خو دوستا یک 5 دقیقه بعد بخیر دویم نمیت شروع میشه دویم نمیت شما میتونم بله یوتیوب تو خنین چون که موبایلم چارج خلاص کرده دیگه دوستا مایچ زاکر و سینده شما میتونن که بله یوتیوب وایس و وزاره نیوز بیننده باشین انشالله تا 8 بجه شب اپلود میشه برایش